وقتی طبیعت می‌خواهد به یک انسان تمرین بدهد و یک انسان را به هیجان آورد و به یک انسان مهارتی ببخشد، یا وقتی طبیعت می‌خواهد انسانی را غالب ریزی کند برای ساختن بهترین بخش او، وقتی که او با تمام قلبش مشتاق است تا یک انسان بزرگ و با شهامت را خلق کند تا تمام جهان آن انسان را ستایش کند، به روش او دقت کنید، به شیوه او دقت کنید که چگونه او بیرحمانه کامل می کند کسی را که خودش شاهانه برگزیده است، چگونه او را زیر ضربات گرفته و به او آسیب می زند و با یک وزش قوی او را سرنگون می کند. در شکل‌های آزمایشی از سفال که فقط طبیعت قادر به درک آن است، در حالی که قلب رنج دیده او در حال گریستن است و او دست کمک خواهی بلند کرده است. بنگرید که چگونه او قامتی را خم کرده اما هرگز آن را نمی‌شکند. هنگامی که انسان کارهای خوب انجام می‌دهد و طبیعت آن را می‌پذیرد، چگونه طبیعت از کسانی که برگزیده است استفاده می‌کند و با هر هدفی او را برمی‌انگیزد، با هر هنری که او را تهییج می‌کند، با او بهترین کارش را انجام می‌دهد. طبیعت می‌داند که چه می‌کند. هنگامی که طبیعت می‌خواهد انسانی را ببرد و انسانی را تکان دهد و او را از خواب بیدار کند، هنگامی که طبیعت می‌خواهد انسانی را بسازد تا اراده آینده باشد و هنگامی که با تمام مهارت‌هایش تلاش می‌کند و او با تمام روحش او را به دنیا می‌آورد تا بتواند او را بزرگ و کامل خلق کند، با چه تمهیداتی او را آماده می‌کند؟ چگونه او را تحریک می کند اما هرگز او را فنا نمی کند؟ چگونه او را تهییج می کند و چگونه او را تحریک می کند و او را در فقر به وجود می آورد؟ چگونه گاهی طبیعت ناامید می شود از کسی که او را با قداست تدهین کرده است، چه هوشی را در او نهان کرده است، هرگز به آنچه برای او اتفاق افتاده است اهمیتی نداده است، اگرچه هوشمندی و غرور او هرگز فراموش نخواهد شد، اما باز هم تلاش‌های سختری را برایش در نظر می‌گیرد. او را تنها می‌گذارد، آنچنان تنها که پیام‌های والای خداوندی به او برسند. به این ترتیب به او آموزش می‌دهد که سلسله مراتب برقرار شده کدام است. شاید او درک نکند، اما به او وسوسه فرمانروایی داده است و چه بیرحمانه طبیعت بر انسان مهمیز می‌زند و با گرمای فوق‌العاده‌ای او را به جنبش وامی دارد، هنگامی که او را به تلخی ارجح می‌داند. هنگامی که طبیعت بخواهد نام یک انسان را برافرازد، او را مشهور کند و او را رام کند، هنگامی که طبیعت بخواهد انسان را شرمنده کند تا بهترین کارهای ممکن را انجام دهد، هنگامی که طبیعت بخواهد بزرگترین آزمایش‌ها را به عمل آورد و به حساب‌ها رسیدگی کند، هنگامی که طبیعت یک شاه یا الهه می‌خواهد، چگونه بر انسان مهار می‌زند و او را محدود می‌کند. در آن صورت جسم او برایش کوچک می‌شود. طبیعت انسان را به آتش می‌کشد و به او الهام می‌بخشد. برای او مزایایی به ارمغان می‌آید و با یک هدفی او را امیدوار و سپس ناامید می‌کند. روح او را فریبته و مجروح می‌کند. چالشی را برای روح او فراهم می‌کند. هنگامی که انسان به نزدیکی هدف می‌رسد، طبیعت آن را بالاتر می‌کشد. جنگلی می‌سازد تا انسان آن را درک کند. صحرایی می‌سازد تا انسان از آن بترسد و اگر قادر است آن را مطیع خود کند. و این گونه است که طبیعت انسان را می‌سازد. سپس برای آزمایش خشم روح او کوهی را در مسیرش قرار می‌دهد. انتخاب‌های تلخی برایش فراهم می‌کند و ناجوان مردانه سر راهش قرار می‌گیرد. سپس طبیعت می‌گوید صعود کن یا بمیر. به روش او دقت کنید. به شیوه او دقت کنید. طراحی طبیعت بسیار حیرت‌آور است. آیا می‌توانید ذهن او را دریابید؟ نادان کسی است که او را نابینا می‌خواند. هنگامی که پاهایشان زخمی و خون آلود می‌شود، باز هم روحشان به پرواز و به صعود ادامه می‌دهد. هرچه با سرعت و قدرت بالاتر می‌روند، مسیرهای خوب و جدیدی چشمشان را خیره می‌کند. هنگامی که نیروی مقدس طبیعت هر شکست خورده ای را به چالش وامی دارد و حرارتش هنوز شیرین است. هنگامی که شراره‌های عشق و امید با وجود شکست هنوز هم شعله‌ور هستند، وای چه بحرانی، وای چه فریادی.
باید رهبری را جستجو کرد. هنگامی که مردم به یک ناجی نیاز دارند، او به رهبری خواهد آمد. سپس طبیعت هم برنامه خود را نشان خواهد داد. هنگامی که جهان یک انسان را یافته باشد، من باور دارم و کاملاً به این حقیقت پی برده‌ام که شکست برنامه طبیعت است تا انسانها بتوانند بلندترین جهش خود را به سوی تقدیر انجام دهند و برای انجام کارهای خود آماده تر شوند. شکست سخت‌ترین آزمون طبیعت است، آزمونی که در آن ناخالصی‌های قلب انسان زدوده می شود.